از آدمایی که ادب دارن خیلی خوشم میاد. از لباسای ساده، لباسایی که تر ندارن خیلی خوشم میاد. از آدمایی که خودشونن خیلی خوشم میاد. از آدمایی که انگلیسی بلد نیستن و ادای کسایی که بلدن و در نمیارن خیلی خوشم میاد. مثلا حرفا عجیب غریب نمیزنن، فاکتاب شدم، دپم، فلانم. نه، از آدمای ساده و رو خیلی خوشم میاد. از آدمایی که به خانواده‌شون احترام میذارن خیلی خوشم میاد. از آدمایی که میدونم کارشون چیه، هدفشون چیه، روتینشون چیه خیلی خوشم میاد. از آدمایی که میبینم با یه نفر تو رابطه تعهد دارن خیلی خوشم میاد. از آدمایی که زندگیشون یک رنگه خیلی خوشم میاد. خیلی دوست دارم این آدما دور من باشن. برای همین سعی میکنم منم هر روز آدمی باشم که مورد پسند خودم باشم. دوست دارم دورم آدمایی باشه که من برای دیگران. لطفاً خودتون باشید. من از آدمایی که ادب دارن خیلی خوشم میاد. از لباسای ساده، لباسایی که تر ندارن خیلی خوشم میاد. از آدمایی که خودشونن خیلی خوشم میاد. از آدمایی که انگلیسی بلد نیستن و ادای کسایی که بلدن و در نمیارن خیلی خوشم میاد. مثلا حرفا عجیب غریب نمیزنن، فاکتاب شدم، دپم، فلانم. نه، از آدمای ساده و رو خیلی خوشم میاد. از آدمایی که به خانواده‌شون احترام میذارن خیلی خوشم میاد. از آدمایی که میدونم کارشون چیه، هدفشون